درود سلام خدمت دوستان و همراهان عزیز. در درس امروز با کلیک بر روی استاتوس بار پایین و با رایت کلیک و یا کلیک راست بر روی استاتوس بار پایین وارد درافتینگ ستینگ میشیم و تب های موجود در درافتینگ ستینگ رو امروز به طور کامل بررسی میکنیم. تمام آپشن ها، جزئیات مربوط به اسنپ ها، آبجکت اسنپ ها و گرید ها، داینامیک اینپوت و تمام مواردی که اینجا ملاحظه میکنید، کویک پراپرتیز ها، سلکت سایکلینگ و موارد موجود در این تب ها رو با هم بررسی میکنیم و یاد میگیریم. مدیریت درست اسنپ ها و پولار ترکینگ تو این بخش انجام میشه، باعث میشه سرعت کارتون خیلی زیاد بالا بره. پیشنهاد میکنم حتما ویدیو رو تا انتها ببینید، به جزئیات موجود در هر بخش با دقت گوش بدید، ببینید که با مثال‌های مختلفی که براتون میزنم چقدر میتونه تو کارتون تاثیر داشته باشه و سرعتتون رو بالا ببره. من مهدی دخیلی هستم از کانال مهکد آکادمی در یوتیوب با آموزش رایگان و جامع نرم افزار اتوکد ورژن 2020. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، دکمه نوتیفیکیشن رو بزنید و زنگوله کنارش رو تا از درس‌ها و ویدیوها و پکیج‌های آموزشی بعدی بنده مطلع بشید. خب در درس امروز پیرو ترتیبی که براتون در نظر گرفتم وارد درافتینگ ستینگ میشیم. از موارد ناگفته به عبارتی آپشن ها، اینجا من با کلیک بر روی هر کدوم از آیتم هایی که اینجا وجود داره و در پنل مربوط به درافتینگ ستینگ هست، با رایت کلیک میتونم وارد اون ستینگ بشم. این تب ها رو به ترتیب خدمتون توضیح میدم: اسنپ اند گرید، پولار ترکینگ، آبجکت اسنپ، 3D آبجکت اسنپ، داینامیک اینپوت، کویک پراپرتیز و سلکشن سایکلینگ رو دونه به دونه بهتون میگم. به مواردی از این بخش اشاره شده، برای مثال در جلسات ابتدایی این بخشش رو براتون توضیح دادم، بقیه مواردش توضیح داده نشده. مثل همیشه دونه به دونه این موارد رو خدمتون میگم با جزئیات و هر کدومش مد نظرتون هست در شکل کاری و شاخه کاری که انجام میدید میتونید نسبت به اون تنظیمات رو انجام بدید و استفاده کنید. برای شروع از اسنپ اند گرید شروع میکنم با همون ترتیبی که خودش در نظر گرفته خود این بخش و میریم ببینیم که تو این بخش چه مواردی هست و با هم یکی یکی جلو میریم. و یادتون باشه من با استفاده کلید F7 خدمتون گفتم که شما میتونید از این گرید های شبکه بندی شده استفاده کنید و در مواردی خاص برای ترسیماتون ازش استفاده کنید. برای ترسیماتی که خطوط افقی و عمودی زیادی دارن بسیار عالی و پرکاربرده و برای تنظیماتی که فواصل به صورت تکراری انجام میشه بسیار پرکاربرده. برای دیتیل ها میتونم بگم خیلی پرکاربرده، با جزئیات میتونید انجام بدید و در مواقعی که از منحنی ها و موارد خطوط غیر از عمود افقی بیشتر از اونها استفاده میکنید، میتونم بگم که کاربرد کمتری داره. خب با زدن کلید F7 روی کیبوردتون همونطور که اینجا میبینید به توی این تول تیپی که برامون باز کرده این باکس بالا گفته شده، میتونید این رو باز کنید. من کلیک میکنم. یه توضیح هم خدمتتون بدم که اگر بخواید رنگ این رو تغییر بدید، در درس آپشن بخش رنگ ها رو بهتون معرفی کردم، اما انتخابش رو به عهده خودتون گذاشتم. هر کدوم از این آیتم ها رو میتونید رنگش رو عوض کنید. این دوتا مورد رو ببینید، گرید میجر و مینور رو اگر ماینر رو اگر بزنید میتونید رنگش رو روشن‌تر کنید. اگر این رو به سمت بالا بیاید و رنگ رو یه خورده روشن‌تر کنید، اینجا دید روشن‌تری بهتون میده. اگر تیره ترش کنید محو میشه و هرچی تیره تر بشه تقریبا از دید هم خارج میشه. بنابراین برای تغییر رنگش
اگر این حالت دیفالت براتون مناسب نیست و زیاد با این بخش کار میکنید، میتونید رنگش رو یه مقدار روشن‌تر کنید، هر دو مورد رو، و بتونید ازش استفاده کنید. حتی یه موردش رو میتونید که تغییر بدید بسته به نیازتون. استاتوس بار پایین رو هم از جلسه اول بعد از معرفی این استاتوس بار خدمتتون گفتم که موارد رو دونه بدونه به این از کاستومایزیشن انتخاب میکنیم، وارد میکنیم و بر اساس اون درسی که انجام میدیم اونها رو معرفی کردیم. از درس اول تا الان به تمامی این موارد اشاره شده، راجبش طولانی صحبت شده و با جزئیات گفته شده. شاید میتونم بگم که یه مورد ازش مثل کویک پراپرتیز هست که گفته نشده که امروز اون هم از بخش ستینگ بهش میرسیم و اشاره میکنم. بنابراین برای ظاهر کردن هر کدوم از این موارد شما باید برید اینجا و تیکش رو بزنید. اگر گرید رو مد نظرتون هست بیارید، ببینید با کلیک پایین میبینید که ظاهر میشه. اسنپ مود رو اگر میخواید به همین شکل، داینامیک اینپوت رو اگر میخواید که الان بهش اشاره میکنم و موارد دیگه پلار ترکینگ، به این شکل میتونید این موارد رو به استاتوس بار پایینتون اضافه کنید و علاوه بر این که با کلیک میتونید روش وارد بشید و به ستینگش برید. رو هر کدوم از این آیتم ها اگر اینجا داشته باشید کلیک کنید، میتونید وارد اون بخش ستینگ بشید و یا اینکه کلمه DS اینتر رو بزنید و به این شکل وارد بخش مربوط به ستینگ بشید و ادامه بدید. همونطور که میبینید من اینجا تقسیم بندی میبینم که یه مربعی دور تا دور این بخش رو، یه نوعی از تقسیم بندیش اینه که این مربع هست و توی این 4 ضلعی یا مربعمون به 5 مربع کوچیکتر در حالت افقی و 5 در حالت عمودی به این 5 در 5 برامون ایجاد کرده. من DS رو میزنم، وارد میشم. این تنظیم رو چطور انجام داده؟ در بخش گرید اسپیسینگ بهتون گفتم که این فواصل رو میتونید خودتون تعریف کنید. این فاصله الان نیم واحده، نیم واحد در نیم واحد به تعداد 5 تا برامون تکرار کرده. پس اینجا ما با نیم واحد در نیم واحد و به تعداد 5 تا این رو در نظر گرفتیم. مورد دیفالت خود نرم افزار هم هست اگه اشتباه نکنم. در حالت عادی که شما دستور لاین رو اجرا کنید، ببینید که شما نمیتونید از این باکس رو استفاده کنید. در واقع هیچ کاربردی براتون نداره و مجاب به این هستید که در فضای آزاد یا با نزدیکترین حالت که به صورت قطعی نیست کلیک کنید. با زدن کلید F9 شما میتونید اون قطعیت رو ایجاد کنید. اول باید بریم در ستینگ، F9 رو میتونید تیک بزنید و میتونید اینجا هم اگر دیدید فعال نمیشه بیاید و گزینه گرید اسنپ رو بزنید. حالا اگر من لاین رو بزنم ببینید دونه به دونه این خونه ها در گوشه ها ببینید قفل میکنه و به راحتی با سرعت بالا میتونم نیم واحد برای مثال 4 تا 4 ضلعی رو من رد شدم ازش، شد 2 واحد، میتونم 1.5 واحد بیام و 1.5 به صورت قطعی بدون اینکه از خطوط کمکی استفاده کنم میتونم این ترسیمات رو انجام بدم. برای مثال اگر یه همچین ترسیمی در زاویه مربوط از قطر این 4 ضلعی نیاز دارم که حرکت کنم، خیلی خیلی سریع برامون این کار رو انجام میده. پس تنظیمی که ما انجام دادیم، خونه ها رو با واحدهای مد نظرمون تقسیم بندی میکنیم. تعداد این خونه ها رو در باکس مربعی که میبینید میتونید تقسیم کنید. هر نوع میتونید به 2 قسمت این رو تقسیم کنید، به فواصلی که مد نظرتون هست به 1 قسمت و یا تقسیم بندی های کوچیکتر از این بخش. و در این بخش شما میتونید اون حالت قفل کردن رو تغییر بدید. اگه دقت کردید من دستور لاین رو که زدم رو نیم واحد قفل کرد. با همون تقسیم بندی نیم بر نیم من میخوام که روی 1 واحد این رو قفل کنه برام.
همونطور که دیدید من گزینه اول رو روی 1 گذاشتم، دومی اتوماتیک روی 1 بود، یعنی قطعا تغییر میکنه به خاطر اینکه این بخش تیکش رو زدیم که به حالت تساوی این رو انجام بده. اگر این 1 رو بزنم اینجا نیم، الان دیگه تغییر اجباری براش وجود نداره و اگر این تیکه خورده باشه هر موردی رو برای x در نظر بگیرین y رو هم طبق اون فیکس میکنه. حالا با توجه به اینکه این قفل کردن ها و فیکس شدن ها وجود داره، من با کلیک کردن و ترسیم لاین دیگه رو نیم نمیتونم مکس کنم، حتما 1 واحد برام جابجا میشه. باز هم میتونم بگم سرعتتون رو بیشتر میکنه اگر 1 واحد مد نظرتون هست برای ترسیم و میبینید که چقدر سریع این کار رو برامون انجام میده. پس اگر با خطوط افقی و عمودی زیاد کار دارید یا از قطر این چارزلی ها استفاده زیادی میکنید، خیلی خیلی استفاده خوبی میتونید ازش بکنید، سرعتتون رو به طرز قابل توجهی بالا میبره. خب من این رو به حالت نیم برمیگردونم و همطور که دیدید با زدن این تیک هر دوتا تغییر کرد. اگه این تیک رو بردارم x رو میتونم قفل کنم روی 1 واحد یا هر عددی که مد نظرتون هست و واحد هم منظورم اون واحدی که شما باش کار میکنید، میتونه میلیمتر، متر باشه. برای مثال اگر اینجا نیم میزنم میتونه نیم متر باشه بر اساس یونیتی که شما تعریف کردید، میتونه نیم میلیمتر باشه، میتونه نیم سانت باشه. این رو خودتون تعریف میکنید. در بخش بعدی پولار اسپیسینگ، دلیل اینکه اینجا لاک هست و قابلیت دسترسی نداره اینه که شما باید اینجا بیاید تو این بخش پولار اسنپ رو بزنید. اینجا بعد از اینکه پولار اسنپ رو زدید و اوکی کردید، با استفاده و کمک از گرفتن از پولارها شما میتونید ببینید هر جایی ترسیم رو انجام بدید تو فضای آزاد، اون مقداری که 1 واحدی که الان براش تعریف کردم یا توی اون باکس ذخیره شده، این رو برامون فیکس میکنه. یعنی اجازه میده به شما که بدون در نظر گرفتن این خونه هایی که اینجا وجود داره، دقت کنید، بدون اینکه اون روی اونها قفل کنه، خود پولارتون، خطچینی که اینجا باش آشنا هستین و به عنوان پولار میشناسیم، خطوط کمکی که استفاده خارق‌العاده‌ای داره، یعنی فوق‌العاده است برای ترسیم و سرعت کارمون، این رو برامون روی اون 1 واحد لاک میکنه. و اینو اگر من روی نیم بذارم چه اتفاقی میفته؟ رو نیم واحد ببینید برام قفل میکنه و سرعت کارم رو میتونم بالاتر ببرم. ببینید 5 واحد اومدم، قطعی 5 واحد، نیازی به تایپ عدد 5 برای ترسیم این خط نیست. شما هر اینجوری میتونید 1.5 واحد و خیلی سریع 1.5 واحد، 1.5 واحد و 1.5 واحد این رو ترسیم کنید. سرعت کارتون رو پس پولار همین کار رو میتونه براتون انجام بده بدون در نظر گرفتن اون خونه هایی که براش در نظر گرفت. خب اگه گرید اسنپ اینجا فعال باشه که حالت نرمال هم فعال است، همین حالتی بود که دیدیم. اگه گزینه آیزو رو بزنید ببینید x از حالت تغییرات متغیر بودنش فیکس شد و این برای مواردی که ترسیمات آیزومتریک دارید میتونید ازش استفاده کنید. این قابلیت هم قابلیت فوق‌العاده‌ایه برای آیزومتریک ها، چون میدونید که در نقشه های آیزومتریک خطوط عمود و افق کاربرد بیشتری نسبت به حالت قبل دارن، حالت نرمال دارن. خب این مورد رو گفتم خدمتون. F7 هم پس میدونید که کلن روشن و خاموش میکنه این بخش رو، و اگر F9 رو زدید و همچنان دو بخش X و Y لاک بود، باید بیاید اینجا و این رو از حالت پولار و گرید تغییر بدید. چون پولار رو الان توضیح دادم خدمتون که اگر رو بخش پولار باشی یا گرید باشی یا کلن از حالت گرید میخواین خارج بشین، باید از این بخش برید و همینجا هم میتونید باز مجدد وارد ستینگ بشید. تو گرید استایل به شما چند تا گزینه میده.
دیگه بسته به سلیقه خودتون میتونید ازش استفاده کنید. اگه مورد اول رو بزنیم، تمامی این خطوط رو برامون به صورت نقطه نشون میده در مدل اسپیس. در مدل اسپیس همین بخش مدل این رو به صورت نقطه نقطه بهمون نشون میده. اگر اینجوری مد نظرتون هست فعالیت کنید، این تیک رو میتونید بزنید. باز هم توضیح میدم سیستم وریبل مربوط به خودش رو با هر مکس میتونید ببینید و با تایپ این در موردی که اینجا میبینید گرید استایل در کامند لاین پایین و دادن اون متغیر 0 و 1 برای مثال اکثر مواقع این تیک رو میتونید بدون ورود به این ستینگ بزنید و بردارید. خب دیگه بیشتر از این ادامهش نمیدم. من این رو خب الان یه نکته رو بگم همینجا. وقتی کلیک راست کردم که دستور آخر اجرا بشه باید وارد اون ستینگ میشد، اما چون تب های مختلف توی اون ستینگ وجود داره اینجا برای شما عدد گذاری کرده و اگر 0 رو همین رو اینتر کنم ببینید وارد بخش اول میشه. کلیک راست میکنم دستور آخر اجرا بشه، عدد 1 رو بزنم میره تو بعدی و به همین ترتیب اگر تو ذهنتون بمونه میتونید 3 میشه این برای مثال، 4 میشه این، 5 میشه 3D و 6 میشه در تب آخر که میتونید بعد از راست کلیک ازش استفاده کنید، اما در حالت نرمال کافیه فقط یک کلیک کنید. خب اینجا با موس میتونید سریع جابجا کنید و اونقدر نیاز به این به خاطر سپردن این اعداد نیست. خب اگر این تیک رو بزنم، بذارید اینو هم خدمتتون توضیح بدم، چیز خاص پیچیده ای نیست. برای مثال من بلاکی دارم، وارد این بلاک ادیتور میشم. اگر تیکی که الان خدمتتون گفتم رو بزنم، همین نقطه‌ای که الان خدمتتون نقاط رو به جای خطوط در نظر گرفت در بخش مدل، میگه من در بلاک ادیتور هم اون رو به صورت نقطه نشون بدم. منظورش اینه و اگر اینجا به این شکل میخواین یه تفاوتی بین صفحه مدلتون و بلاک ادیتورتون باشه میتونید این تیک رو بزنید. بخش پایین هم همین کار رو در شیت ها و لیاوت هاتون براتون انجام میده. عذرخواهی میکنم. بعد مورد بعدی رو الان خدمتتون توضیح دادم. میایم در بخش Grid Behavior و یه سری تنظیمات اینجا میتونید انجام بدید. اگه Adaptive Grid تیک خورده باشه و شما زوم اوت کنید همینطور که میبینید گرید ها رو میتونید ببینید. اگه تیکش رو بردارید باید زومتون رو زیاد نزدیک کنید و وقتی یه مقدار زوم بک میکنید و دارید کارتون رو انجام میدید دیگه اون خطوط رو بهتون نشون نمیده. این ویژگی رو داده برای مواردی که کارتون باید دیتیل وار انجام بشه و همزمان نمیخواید که مدام این شبکه بندی رو ببینید از نظر ظاهری و شاید براتون خطای دید ایجاد کنه. ویژگی خوبیه، میتونید ازش استفاده کنید. این تیک رو بردارید در صورتی که لازم دارید. حالا علاوه بر این که اداپتیو گرید بهتون این اجازه رو میده که همیشه اون رو داشته باشید، اگر تیک پایینش رو هم بزنید با هر زومی که روی این خونه ها بکنید دوباره تقسیم بندی رو تکرار میکنه. مدام این خونه های کوچیک رو هی براتون به 5x5 تقسیم میکنه و خیلی ریز میشه و خیلی شلوغ میشه به عبارتی، مگر در موارد خاص من فکر میکنم استفاده بسیار کمی داره، مگر در موارد خاصی که دوستان استفاده میکنم. با دستور لیمیت آشنا شدیم. در درس مربوط به پلات استایل بهتون یاد دادم که شما چطور میتونید برای کدتون لیمیت تعریف کنید خارج از اون محدوده هیچ ترسیمی انجام نشه. صفحه‌ای که الان برای کار شما دارید میدونید که تا بی نهایت شما میتونید 10 پروژه رو توش کار کنید، خطوط با سایزهای مختلف توش ترسیم بشه و اشکال،
اما وقتی لیمیتی تعریف میکنید توی اون محدوده که طول و عرض بهش میدید فقط میتونید کار کنید و خارج از اون لیمیت دیگه نمیتونید کاری انجام بدید. الان من وقتی کلیک میکنم و تیک لیمیت رو میزنم، تیکش رو بردارم، فقط اینجا بله لیمیتی که الان اینجا به صورت دیفالت تعریف شده این بخشه، فقط لیمیت رو بهتون نشون میده. یعنی در واقع این گرید ها رو در لیمیت تعریف شده که الان به صورت دیفالت اینجا هست میتونید ببینید، غیر از اون نمیتونید ببینید. پس اگر برای شیت هاتون لیمیت تعریف کردید اینجا میتونید گریدش رو کنترل کنید که فقط توی لیمیت دیده بشه یا در کل شیتتون دیده بشه. خب برای توضیح بهتر داینامیک UCS اجازه بدید من یه شیت جدیدی باز کنم و اینجا خیلی سریع یک 4 ضلعی میکشم و با استفاده از دستور اکسترود یک حجمی بهش میدم. خب همونطور که قبلا هم یه بار این رو در درس مربوط به UCS کامل توضیح دادم، شما در بخش کاستومیزیشن عرض کردم با داینامیک UCS فعال کردنش رو از اینجا میتونید انجام بدید. قابلیت فوق‌العاده‌ایه که شما میتونید ترسیم، برای مثال اگر حالت عادی من یک دایره رو بخوام ترسیم کنم روی این صفحه، اگر این خاموش باشه به من این اجازه رو نمیده تا این ترسیم رو روی این صفحه انجام بدم. فرض کنید من این ترسیم رو به این شکل انجام میدم و سعی میکنم که روی این صفحه از 4 ضلعی انجام بشه، اما همینطور که میبینید وقتی این مورد خاموش هست بالاجبار اون رو در UCS تعریف شده در صفحه X و Y برامون کشید. خب حالا اگر من این گزینه رو روشن کنم و سرکل رو بزنم و دستور دایره رو ببینم، کافیه موستون رو حرکت بدید و بیارید روی این صفحه. همونطور که میبینید UCS به صورت موقت جابجا شد و میتونید روی اون بخش ترسیم رو روی اون صفحه انجام بدید. توضیح دادم قبلا، عرض کردم دیگه خیلی نیازی نیست. حالا کاری که اینجا برامون انجام میده ارتباطش با این بخش اینه که هر تنظیمی رو ما اینجا انجام بدیم اگر این تیک رو بزنیم فالو میکنه اون تغییرات رو در اون صفحه و شما توی اون صفحه با روشن بودن این بخش میتونید از اون ویژگی ها هم ببینید استفاده کنید. کاری که فقط این تیک برامون میکنه علاوه بر جابجایی موقت UCS که این فرمان برامون انجام میده، با زدن اون تیک این قابلیت محدود شدن، قفل کردن روی اون فواصلی که تعریف کردیم رو فقط اینجا برامون اعمال میکنه. اگر اون تیک رو نزنید دیگه اون محدودیت ها رو در بخش UCS برامون اعمال نمیکنه. و همین سادگی فکر میکنم میتونستم این موارد رو خدمتتون بگم. مورد خوبیه برای ترسیمات عمود و افق عرض کردم همونطور که از اول این بخش خدمتتون گفتم، اما در بخش سه‌بعدی و استفاده خوب از دستور داینامیک UCS. در ادامه وارد تب پولار ترکینگ میشیم. پولار یکی از محبوب ترین، پرکاربردترین موارد میتونم بگم در اتوکد هستش و بدون پولار تقریبا ترسیمات دیگه مثل سابق انجام نمیشه. سرعت رو به حد قابل توجهی بالا برده در ترسیمات و باش آشنا هستید، قبلا خدمتتون توضیح دادم و اینجا مواردی که گفته نشده رو ادامه میدم و کاملش میکنم. برای مرور خدمتتون بگم شما برای اینکه پولار رو روشن کنید F10 رو میتونید بزنید. بعد از اینکه پولار روشن بشه شما قابلیت این رو دارید. بذارید من گرید رو ببندم و به حالت قبل برگردم. شما برای اینکه
هر ترسیمی رو انجام بدید دقت کنید میتونید، من این رو چک کنم، بله F9 رو هم باید تیکش رو بردارم که پولار هم قفل نکنه. بله الان پولار آزاده. شما برای ترسیم ببینید از این خطوط خطچین میتونید استفاده کنید. در زوایای مختلفی که شما براش تعریف میکنید قفل میکنه. الان چرا در 45 درجه قفل کرد؟ برای اینکه ما تعریف کردیم که تو 45 درجه برامون قفل بکنه. شما برای اینکه وارد ببینید پولار ترکینگ رو ببینید، ایجادش رو هم اینجا میتونید ببینید. برای اینکه وارد ترکینگ بشید اینجا لیست رو بهتون داده به صورت دیفالت، چند تا زاویه رو براتون مشخص کرده پرکاربردترین ها. شما میتونید بیاید و این زاویه رو حتی تغییر بدید. برای مثال من 15 درجه رو اوکی میکنم و میام شروع به ترسیم میکنم. از 0 میاد 15 قفل میکنه، بعد 15 تا 15 تا 30 45 60 و میتونید ادامه بدیم. اگه 15 براتون شلوغ میکنه نقشه هاتون رو و زیاد تکرار میکنه میتونید ازش استفاده دیگه بکنید. من همون 45 رو میزنم و میتونید به راحتی با قفل کردن فوری با دادن عدد ترسیمتون رو انجام بدید. شروع میکنم به ترسیم 2 واحد برای مثال میام جلو، قفل میکنم زاویه 45 درجه 3 واحد میرم، میام 2 واحد راست، 2 واحد به این شکل برمیگردم و ببینید چقدر راحت شما میتونید با سرعت بالا این کار رو انجام بدید. نکته مهمی که داره اینه که شما میتونید زوایای خاص رو براش خودتون تعریف کنید. برای مثال من زاویه 38 مد نظرم هست، زاویه 62 عذرخواهی میکنم نیو رو دوباره میذارم 62 مد نظرم هست. هر زاویه‌ای بخواید میتونید به صورت دستی وارد کنید. علاوه بر زاویه بالا رو زوایایی که شما بدید قفل میکنه. پس اگرم اینها رو نیازتون برطرف شد نمیخواین انجام، میتونید لیست گسترده درست کنید و با این تیک کنترلش کنید که ظاهر بشه یا نه و به این راحتی میتونید ازش استفاده کنید. پس پولارها در بخش انگل ستینگ علاوه بر زاویه‌های دیفالت که اینجا هم شما میتونید بهش دسترسی داشته باشید، تو این بخش میتونید زوایای جدیدی رو براش تعریف کنید و ازش استفاده کنید و سرعت کارتون رو عرض کردم بسیار بسیار بالا میبره. مجدد وارد ستینگ میشم و گزینه بعدی رو آبجکت اسنپ ترکینگ ستینگ رو خدمتتون توضیح میدم. بذارید این رو با یه مثالی خدمتتون بگم. فرض کنید من یه خطی دارم، حالا از 0 و 0 شروع شده و 1.5 واحد طول کشیدم. میخوام دایره یا هر آبجکت دیگه رو ترسیم کنم. ببینید وقتی به اند پوینت این خط نزدیک بشم کمی مکس کنید، پولار فعالیت رو شروع میکنه. من میتونم در امتداد شماتیکی که این بهم میده ببینید همینجا بهش عدد بدم، برای مثال 1 اینتر کنم و مرکز دایره‌ام رو برای مثال در فاصله 1 از اند پوینت این خط ترسیم کنه. بسیار فوق‌العاده و کمک خوبیه برام. این تیک چه کاری انجام میده؟ وقتی مکس میکنید ببینید زاویه 45 یا زوایایی که مشخص کردید در فهرست رو براتون قفل میکنه. یعنی هر چیزی که قابلیت پولار رو براش تعریف شده باشه رو براتون قفل میکنه و این اجازه رو میده که برای مثال در زاویه مشخص شده هم فواصلی رو در نظر بگیرید و اون ترسیمتون رو انجام بدید. اگه تیک اول رو بزنم چه اتفاقی میفته؟ با مکس کردن دیگه اون زاویه 45 یا زوایایی که تعریف کردین رو بهتون نمیده، کمی محدودتر و کمی خلوتتر به عبارتی میشه. خیلی از دوستان حالت قبل رو شلوغ میدونن و گفته میشه که تمرکزشون رو از دست میدن در نقشه های شلوغ، اما به نظر من اون کاربرد و دادن اون زاویه ها یا پولار، قفل کردن پولار در اون بخش ها میتونه کاربرد فوق العاده داشته باشه و خیلی خوب بتونید ازش استفاده کنید. بنابراین اگر گزینه پایین باشه شما میتونید خیلی با ویژگی‌های بیشتری پولارها رو ردیابی کنید و ازش کمک بگیرید.
اون ملاکش این زوایایی هست که شما اینجا تعریف کردین. خب قطعا این رو میدونید و میتونید از اون قسمت استفاده کنید و سرعت کارت رو مثل همیشه بالا ببرید. خب تو بخش پایین هم پولار انگل میجرمنت هم به شما یه ویژگی دیگه رو میده که این هم بسته به نیازتون میتونید تغییر بدین. اگه ابسولوت رو بزنیم اوکی کنم، فرض کنید من خطی رو در امتداد با زاویه غیر فیکس و غیر واقعی و دقیق اینجا این خط رو میکشم. دقت کنید وقتی ادامه میخوام بدم این خط رو به صورت ترسیم ادامه ترسیمم انجام بدم، زاویه رو برام 20 تشخیص داده، یعنی این زاویه که کشیده شده رو حالا به صورت روند شده 20 میده. 0 رو برام اینجا در نظر میگیره. خب اگه 0 اینجا باشه 45 درجه در ازای این 0 میشه اینجا، بنابراین نسبت به خط امتداد من زاویه 45 درجه تعریف نمیشه، نسبت به 0 اصلی تعریف میشه. این نکته رو تا اینجا داشته باشید. من برمیگردم به ترکینگ و relative to last segment رو اگر بزنید بر اساس آخرین سگمنت، بر اساس آخرین ببینید ترسیمی که انجام دادید زاویه رو براتون 0 میکنه. اینجا ملاک 0، از اینجا 45 رو میتونید ادامه بدید. در حالت ابسولوت 0 همون 0 واقعی ترسیمتون هست. در این حالت هر ترسیمی شما انجام بدید با هر زاویه این رو براتون 0 میذاره و نسبت به اون میتونید تغییر بدید. کاربرد بیشتری میتونم بگم که ابسولوت داره و اینکه 0 اصلی بیشتر میتونم بگم مهمتره، اما این هم کاربرد خوبی داره. در هر دو صورت تاثیر خیلی زیادی روی ترسیماتتون میتونه داشته باشه و سرعت کارتون رو تو بخش‌های مختلف تغییر بده. وارد بخش بعدی میشم، آبجکت اسنپ که آشنا هستیم باهاش. آبجکت اسنپ ها به ما کمک میکنن که با F3 فعال میشن و با F11 هم میتونید اسنپ ترکینگ رو فعال کنید که امتدادهای کمکی برای برای ترسیمات رو بهتون میده. فعال بودن F10 F3 و F11 به نظر من میتونم بگم هر سه تا فعال باید باشه تو اکثر ترسیمات و اکثر شاخه‌ها. خیلی کمک خوبیه براتون. خب اگر مثالی بخوام یه چند مورد براتون مثال بزنم، من خطی رو از اینجا میخوام ترسیم کنم و بیام به این خط نزدیک بشم. اینها رو ببینید، این مربع‌های سبز رنگ همون اسنپ هاست که به این شکل ببینید خط رو برامون اتصال به خط رو برام پیدا کرده. توی اون تولتیپ توسی رنگ میبینید که اسمش رو برامون مینویسه nearest. اینجا end point مکس کنید براتون مینویسه mid point. اون اسامی که اونجا گفته شده با این علامت های مثلث، مربع و غیره هم برای همین هست و به شما این امکان رو میده تا ترسیم خوبی داشته باشید. ببینید برای مثال اینجا میتونید این رو ببینید، این گزینه رو، موماس رو ببینید، تانژنت رو و بقیه موارد که آشنا هستید. این که فعال کنیمش یا نه، این که کدوم موارد فعال بشه یا نه، و اینکه در استاتوس بار پایین چطور ببینید اینجا ببینیمش، حتی اسنپ ترکینگ ستینگ رو مربوط به اینجا میشه و میتونید شما هر کدوم که لازمتون نیست. برای مثال اینسرشن در تکست ها یه مقدار تو موو کردن آزاردهنده است. اگر خیلی بهش نیاز ندارید میتونید تیکش رو بردارید. اگر خیلی با پارل کار نمی کنید، برای اینکه خلوت‌بر بشه و اون مگنت کردن اون اسنپ ها یا به حالت اتوماتیک سلکت کردن رو ازش بگیرید که یه مقدار اون شلوغی رو ازتون بگیره تا راحت تر بتونید کار کنید. بنابراین هر کدوم از این موارد با سلکت آل میتونید همه رو انتخاب کنید، کلیر آل رو بزنید، همش رو ازش بر میداره. برای 3D هم که مربوط به این مجموعه پکیجمون نمیشه، اما همون موارد هست و کاربردهایی که تو بخش خودش داره همش رو میتونید تیک بزنید تا پیدا کنه براتون و میتونید هر کدوم که مد نظرتون نیست بردارید. خیلی پیچیده نیست، خیلی ساده است.
بحث نیازتون استفاده کنید. بسیار بسیار مهم و پرکاربرده. داینامیک اینپوت هم چند ویژگی داره، من قبلا اشاره بهش کردم. برای پیدا کردن داینامیک اینپوت هم میتونید باز بیاید توی بخش کاستومایزیشن و اینجا داینامیک اینپوتتون رو روشن و خاموش کنید. یکی از بهترین ویژگی های داینامیک اینپوت که اشاره شده بهش اینه که شما وقتی دستوری رو اجرا میکنید، برای مثال PL و شروع به ترسیم میکنید، میتونید زیر شاخه ها رو اگر داینامیک اینپوت باشه یا هم مواردی که در بخش های دیگه هم خدمتتون گفتم دستورهای دیگه اجرا میکنید، اون زیر شاخه های مربوطه رو میتونید در قالب یک پنجره سفید رنگ کنارش ببینید. این یکی از ویژگی های داینامیک اینپوته. داینامیک اینپوت ویژگی دیگه هم داره که شما بعد از ترسیم میتونید در حین ترسیم خطوط، قبلا توضیح دادم بهتون، الان هم یه بار دیگه توضیح میدم، میتونید با استفاده از کلید تب روی کیبوردتون اگر تیک های مربوطه بهش در این بخش خورده باشه، زاویه رو به صورت دستی زاویه رو وارد کنید و لازم نباشه که برید بر پولار مربوط به یک زاویه خاص که یک بار ازش یا چند بار ازش استفاده میکنید رو اونجا ست کنید و حتما تعریف کنید. به صورت دستی بخواید زاویه بدید بسیار بسیار پرکاربرده. واردش میشم و به این شکل ادامه میدیم تا ببینیم تا مواردش رو با هم بررسی کنیم. در بخش اول به شما این امکان رو میده که کلاً فعالش بکنید یا نه. این تیک رو اگر بردارید ببینید این مواردی که اینجا به صورت شماتیک نشون داده رو ازتون میگیره. اگر این تیک رو بدید اینها رو براتون نشون میده. این مختصاتی که اینجا میبینید در حین حرکت موستون برای ترسیمات قابل رؤیت باشه یا نه این تیک انجام میده. اگر این تیک رو بزنید اون اندازه گذاری که الان خدمتون گفتم رو میتونید داشته باشید و با تب میتونید این رو تغییر بدید. ببینید من برای مثال خطی میخوام بکشم الان با زاویه 17 درجه. اول تب رو میزنم، قبلا مثال زدم براتون، 17 رو میزنم. به جای اینکه اینتر کنید یا کلیک راست کنید دوباره برگردید با تب به حالت اندازه روی 17 ببینید قفل میکنه. این با این کار، با این ترفند و با این دستور فوق العاده شما میتونید الان بهش طول بدید 5 واحد و به کارتون ادامه بدید با همون تعریفی که برای پولار کردید. در حین ترسیماتتون به زوایای خاصی و یا به اندازه های خاصی نیاز داشتید با داینامیک اینپوت میتونید این رو انجام بدید و ازش استفاده کنید. عرض کردم خیلی خوبه برای مواقعی که زوایای خاص مد نظرتون هست. کاربرد دیگرش هم بارها تکرار کردم تو درس‌های مختلف که وقتی یه دستوری رو اجرا می‌کنید زیر شاخه‌ها و زیر مجموعه‌هایی که در کامند لاین قابلیت کلیک هم داره و میتونید با حروف آبی رنگ اختصاری انتخاب کنید رو همه رو در قالب یه پنجره سفید رنگ کنار موستون همیشه براتون نگه میداره. خیلی قابلیت خوبیه و این هم اگر دیده نمیشه به خاطر اینه که داینامیک اینپوتتون خاموشه یا اینجا خاموشه و میتونید روشنش کنید. خب برمیگردم به بخش Enable Pointer Input و میرم تو ستینگش، موارد مربوط به ستینگ رو میگم. پس اگر این تیک رو برداریم این حالت که اینجا میبینید، این تول تیپ هایی که اینجا میبینید رو برمیداره. اگر این تیک رو بردارید دیگه این زوایایی که با تب جابجا کردیم رو نمیتونید ببینید و بخش ستینگ اینجا بهتون این توضیحاتی الان خدمتتون میدم که میتونه مفید باشه. یکی از مهمترینش میتونم اینو بگم که شما حتما این مشکل رو بهش برخوردید یا خواهید خورد وقتی یه آبجکتی رو موو میکنید و بعد از اجرای دستور بود میگی که اینو ببر و در 0 و 0 برام قرار بده. من اوکی میکنم این رو یه بار این رو براتون توضیح بدم با مثال. من یک دایره ای دارم اینجا، دستور موو رو میزنم، از مرکز میگیرم و میگم 0 و 0. همونطور که میبینید تغییری تو
جابجاییش انجام نشد. اگه به این مشکل برخوردید، اولین چیزیه که از این بخش میتونم بهتون بگم، بیایید در ستینگ و این دوتا تیک رو برگردونید به این حالت که الان توضیحاتش رو میدم. موو میکنیم و 0 و 0 رو که بزنید میره تو 0 و 0 قرار میگیره. اگر به هر شرطی و دلیلی این مشکل براتون وجود داشت، میتونید با این کار این رو برگردونید به حالت قبل و با این تیک بیشتر آشنا بشید. الان با این تیک بیشتر آشنا میشیم که کلا قابلیت‌های دیگه‌اش چیه و چه کاربردی براتون داره. همونطور که میبینید در این بخش فرمت همونجور که توضیح داده مربوط به نقطه دوم و یا نکست پوینت. من پولار فرمت رو انتخاب میکنم، اوکی میکنم. بازم دقت کنید برای اینکه این ستینگ رو بهتر متوجه بشید و مواردش رو درست ببینید، باید این تیک برداشته شده باشه، چون همزمان با هم شاید درست دیده نشه. پولار فرمت رو میزنم، اوکی میکنم و میام از 0 و 0 خطی میکشم به طول یک واحد x و یک واحد y. خط دیگه رو ترسیم میکنم از مرکز این خط و میام ببینید مکسی که در انتها میکنم، اون گزارشی که بهمون میده ببینید توی دوتا باکس 1 و 41 و 45 درجه. اینجا فقط این مورد رو داره بهتون میگه که میتونید مختصات رو ببینید، دکارتی رو ببینید، کارتیشن یا فرمت دکارتی یا فرمت کارتیشن رو ببینید. ببینید یک و یک رو بهتون نمایش میده در حالت نمایش در اون تول تیپ هایی که وجود داره. این صرفا این دو کار رو براتون انجام میده. پس نحوه نمایش بر اساس مختصات و یا پولار. گزینه پایین رو اگر بزنم، بعد از اینکه کلیک رو انجام بدید، ترسیم رو انجام بدید، اون نقطه کلیک دوم رو 0 و 0 براتون دوباره در نظر میگیره یا مختصات قطعی. من بذارید با کلیک براتون توضیح بدم. از اینجا که کلیک میکنم ببینیم بعد از کلیک بعدی مختصات اینجا رو ببینید 1.84 و 1 در نظر میگیره. اگر این تیک بالا رو بزنم، خب مختصات نقطه دوم رو برام با هر کلیک ببینید تبدیل میکنه به 0 و 0. با هر کلیک به 0 و 0. دلیلش هم همین هست که شما با مشکل موو جابجا کردن در 0 و 0 قرار دادن مواجه میشیم، برای اینکه خودش با این تیک آخرین کاری که انجام دادیم ترسیم کردیم اون رو به عنوان 0 و 0 در قرار گرفته و شما وقتی بهش میگید که این دایره رو ببر به 0 و 0 میگه که من خودم این دایره رو در 0 و 0 میبینم. نکته مهمش اینه وقتی ریلیتیو باشه هر ترسیمی شما انجام بدید، دایره، خط، منحنی، اون نقطه دیگه میشه نقطه 0 و 0 هدف و یه مقدار گیج کننده است. اجازه بدید این تیک ها به همین حالتی که هست، اگر این غیر از این هست، به این دو حالت باشین تا هیچ مشکلی براتون پیش نیاد. این بخش عرض کردم پس نمایش یا نشون دادن یا هدف بر روی نقطه دوم بر اساس دکارتیز. این هم به صورت قطعی هر مختصاتی رو صفحتون باشه دقیقاً اون مختصات رو به عنوان قطعیت براتون در نظر میگیره. گزینه بعدی هم ویزیبیلیتی هم مورد خیلی مهمی میتونم بگم نیست. شما با کلیک بر روی مورد اول اجازه بدید اینجا ببینید بعد از کلیک حالت دوم نحوه نمایش این ببینید تول تیپ رو میتونید ببینید، نحوه نمایش اینها رو میتونید ببینید و اگر روی حالت دوم بذارم ببینید متفاوت شد، گزارش بیشتری بهتون میده.
صرفا فقط برای جنبه نمایش اون تول تیپ ها گزارش هاست. این رو هم حالت همیشه. ببینید بدون اینکه دستوری من اجرا کنم کنار کراس هیرم و پیک باکس هم 2 تا باکس میبینیم که کلن به صورت ثابت هست. به نظرم کمی گیج کننده و مزاحمت ایجاد میکنه برای کارمون. بهترین حالتش گزینه دومه. پس حالت دوم بهترین حالت، گزارش مناسبی بهمون میده و میتونیم ازش استفاده کنیم. در بخش بعدی dimension input where possible همونطور که گفتم وقتی تیکش رو بزنید این باکس های قابل ادیت رو میتونه بهتون بده و بهتون کمک میکنه تا با استفاده از کلید تب روی کیبوردتون بتونید این رو مدیریت کنید و زوایای خاص رو بهش بدید و خیلی راحت ازش استفاده کنید. اینجا 3 تا گزینه براتون وجود داره. گزینه اول بهتون میگه که اون تول تیپی که براتون نمایش میده به همین شکل. اگه گزینه اول رو بزنید فقط تول رو بهتون نشون میده. اون گزینه دوم که با تب جابجا میشدیم و زاویه رو میدادیم اون رو دیگه نشون نمیده. مورد دوم رو بزنید هر دوتا رو نشون میده. مورد سوم رو اگر بزنید و همه این تیک ها رو بردارید یا اضافه کنید میتونید بگید که چه مواردی کلا در گزارش این dimension input setting براتون در نظر گرفته بشه. گزینه خوبش همین گزینه دومی که الان خدمتتون عرض کردم و پرکاربرد. اما اگر موارد خاصی رو میخواید به این شکل اگه همه اینها رو بردارم هیچ چیزی توضیحی برامون اجازه، یعنی هیچ گزارشی بهمون نمیده و این بخش کامل حذف میشه. میتونیم مواردی رو بهش مثل تول و انگل رو فقط علاوه بر اون آرک رو و موارد دیگر رو هم اینجا بهش بدیم و اضافه کنیم و بسیار ساده است و همونطور که گفتم اینجا مثال گفته که با تب میتونید جابجا کنید. من اگه لازم باشه میخواین این رو براتون توضیح بدم. وقتی ترسیم رو انجام میدید ببینید فقط اون باکس مربوط به تول رو میبینید، زاویه حذف شده. صرفا مثال رو به اجازه بدیم بزنم تا کامل باشه. وقتی این رو میبینید ببینید الان با تب میتونم بیام رو زاویه و 2 تا باکس رو ببینم. نحوه نمایش رو عرض کردم نشون میده و میتونم بگم جزء ستینگ های خوبه. همون ستینگی که خودش در نظر گرفته دیفالت خودش مورد خوبیه. اینها رو هم اگر مزاحمتی براتون ایجاد میکنه میتونید کامل بردارید. با حالت دیفالت نیست. اگر با مختصات زیاد کار میکنید بمونه و ازش استفاده میتونید بکنید و کاربرد بسیار بسیار خوبی داره. در مجموع داینامیک اینپوت ها بارها تکرار کردم. 2 تا تیکی هم که اینجا میبینید در مورد نمایش باز هم همون تول تیپ هایی با بک‌گراند توسی رنگ هست که مورد اول اگر تیک بخوره بعد از اجرای دستور یه تول تیپ حالت گزارشی هم با بک‌گراند توسی رنگ و توضیحی بهتون نشون میده. گزینه دوم رو اگر تیک بزنید موقع تغییر و فعالیت روی گریپس هاتون رو اگر تغییراتی روش انجام بدید و اگر با استفاده کنترل و شیفت اگر یادتون باشه قبلا گفتم که کنترل چه ویژگی برامون داره در جابجایی گریپ ها و درگ کردنش و کلیک کردن، اون موقع هم براتون یه تول تیپی کوچیکی مشابه اینها نمایش میده و گزارش انجام میده. 2 تا تیکش باشه به نظر من ایدئاله. در بخش پایین هم که در آپشن بهش اشاره کردم شما میتونید سایز این تول تیپ ها رو تغییر بدید، بزرگترش کنید. قبلا اشاره کردم بهش، خیلی ساده است. میتونید ترانسپرنسیش رو تغییر بدید. اگه خیلی زیاد باش کار میکنید تغییر سایز بهتون کمک میکنه دید بهتری داشته باشید. اینم بهتون میگه که میتونم این ستینگ رو برای همه درافتینگ ها تول تیپ ها اوورراید کنم یا اینکه فقط برای داینامیک اینپوت تول تیپ اگر خواستی میتونید تغییرش بدین و به سلیقه خودتون ازش استفاده کنید. بسیار ساده و راحته. تب بعدی که میتونم بهتون بگم تقریبا بهش اشاره‌ای نشده یه جورایی تا الان. ما پراپرتیز رو مفصل گفتیم و هر دستوری اجرا بدید در پی آر رو بزنید پلت مربوط به پراپرتیز باز میشه و جزئیات کاملی از پراپرتیز بهمون میده. کویک پراپرتیز هم خیلی کاربرد داره. میتونم بگم تعداد خیلی زیادی از
دوستان استفاده میکنن. بعد از اینکه این کلیک رو انجام بدید 2 تا گزینه بهتون میگه میتونید انتخاب کنید. All Objects رو اگر بزنید رو هر آبجکتی کلیک کنید یه پلت کوچیک مربوط به پراپرتیز براتون باز میکنه، یه سری توضیحات مهم رو بهتون میده. اگه گزینه پایین رو بزنید، برای مثال اگر عکسی اد کردید مثل الان که یه OLE Object Image من توی این شیتم دارم، دیگه روی اونا بهتون نشون نمیده، اما اگر آل باشه کلا همه رو در نظر میگیره و براش انجام میده. اجازه بدید این رو با یه مثال خدمتتون بگم. من روی این لاین کلیک میکنم، بلافاصله یک کویک پراپرتیز برام باز شد. قابلیت جابجایی بعد از ظاهر شدن داره. هم کالر، لیر، لاین تایم و تول رو میده در مورد این خط. اگر روی این OLE ایمیج هم بزنم، ببینید 2 تا گزینه بهم داد. حالا برمیگردم دوباره توی آپشن DS و این تیک رو میزنم، اوکی میکنم، دوباره روی لاین و ببینید اینجا بهم کویک پراپرتیز رو میده اما روی OLE نمیده. اینجا یه مقدار خلاصه تر و محدود ترش میکنه و بهتون میگه که نشون بدم یا ندم. در بخش پایین هم بهتون میگه لوکیشنش کجا باشه. همونطور که دیدین بعد از اینکه روی لاین کلیک کردم بالا سمت راست با یه فاصله‌ای که اینجا شما تعریف میکنید، اگر این رو 0 بزنید میچسبه به خود آبجکتتون، 100 بزنید دورتر نشون میده اما بالا و راست. اگه بخواید میتونید این رو تغییر بدید. اگر میخواید استاتیکش کنید یعنی اینکه یه جای فیکسی همیشه روی صفحه کارتون براش در نظر میگیرید و اون رو اونجا بهتون نشون میده. اگر من این رو برای مثال 100 بزنم، ببینید بعد از کلیک کردن دورتر، ببینید در فاصله دورتری برام ظاهر شد. حتی اگر 10 بزنم و میتونید ببینید که این رو در فاصله خیلی نزدیکی از همون آبجکت ببینید با فاصله که براش در نظر گرفته نشونمون میده. اگر استاتیک بزنم فرقی نمیکنه، یه بار که ظاهر بشه و شما میتونید این رو یه گوشه‌ای قرار بدید. حالا هر آبجکت دیگه رو انتخاب کنید همونجا بهتون نمایش میده و گزارشی که میتونه براش بده رو بهتون نشون میده. استاتیک میتونم بگم بد نیست، یعنی میتونید یه جای ثابتی براش در نظر بگیرید با توجه به آموزش هایی که دیدید در مورد نحوه چیدمان و ساخت پنل ها و تب ها و آیکون ها میتونید ازش استفاده کنید. اینجا اگر این تیک رو بزنید و این رو روی یک اجازه بدید من بذارم و این تیک رو بزنم، کلیک میکنم، یه دونه برام نشون میده و با حرکت موسم روش میتونم این رو بذارید این رو DS رو بزنم و استاتیکش کنم. این تیک رو هم من نظرم هستش که مناسبه. شما میتونید این رو خیلی خلوت‌تر یه گوشه خاصی از کارتون بذارید و با موس که روش درگ کنید میتونید ازش اطلاعات بیشتری بگیرید. ببینید با زدن این تیکی که الان دیدید، پس با زدن این تیک براتون اتوماتیکش میکنه با حرکت موس و اگر روی یک هم بذارید به نظر من ایدئاله و میتونید اون رو انجام بدید. اما اگر روی 3 بذارید مینیمم براتون 3 هست و اینجوری براتون اون سطرهای توضیحی رو ایجاد میکنه که من اینها رو همه رو به حالت قبل برمیگردونم. مورد خاص دیگه نداره، بسیار ساده است و کنترل شیفت و پی هم کلیک خلاصه و یا اختصاری براش هست. من کامل تیکش رو برمیدارم. سلکشن سایکلینگ گفته شده قبلا. اگر چند تا خطوط روی هم داشته باشید با لایه های مختلف، رنگ های مختلف و این رو برای مثال من در خط در لایه واتر این رو در 1 و خط دیگه رو خیلی سریع دوباره این رو براتون میگم. این خطوط رو میتونید
روی هم بذارید. اگر خطوط روی هم قرار گرفته باشن قطعا میدونید که انتخابشون بسیار سخته، ولی اگر سایکلینگ فعال باشه و در بخش کاستومایزیشن میتونید برید و سایکلینگ رو پیدا کنید، سلکشن سایکلینگ ببینید، اینجا قبلا توضیح دادم، آیکونش رو میتونید بیارید. من وقتی کلیک میکنم الان روش 0 رو انتخاب کرد، در حالی که برای مثال من لایه واتر رو میخوام. اگر این تیک رو بزنید و برید روش بهتون اجازه رو میده که خودتون انتخاب کنید سبز رنگ رو و موو کنید، کپی کنید و این کار رو انجام بدید. من خلاصه وار مرور کردم در حالی که گفته شده. خب اونجا روشن شد، بنابراین تیکش فعال شد. این موارد هم دقیقا مثل حالت قبل، همچون که دیدید عین حالتی که در کویک پراپرتیز گفتم، نحوه نمایشش میگه پایین باشه سمت راست، همطور که دیدین وقتی کلیک کردم پایین سمت راست با یه فاصله که این با پیکسل مشخص شده واحدش. اینجا میتونید اون رو نشون بدید، استاتیک کنید ثابت همیشه برای همه. اینجا استاتیک خیلی به نظرم کاربرد خوبی نداره، بعد در حالی که در کویک پراپرتیز میشه گفت که استفاده خوبی داره. اینجا لازمه که همون کنارش باشه تا فوری با کلیک روش انتخاب کنید. تایتل بار هم ببینید این تایتلی که اینجا هست رو براتون بر میداره، خیلی چیز خاصی نیست حذفش کرد اگه میخواین خلوت تر بشه و به همین صورت شما میتونید ازش استفاده کنید. هم قبلا گفته شده باشه هم ستینگ بسیار ساده‌ای داره. در صورت در این جلسه تمامی موارد مربوط به درافت ستینگ رو به ترتیب از تب اول تا انتها با جزئیات خدمتتون گفتم. مروری به موارد گفته شده قبلی شد و ناگفته های قبل رو هم به طور کامل تکمیل کردم. درس امروز رو به پایان برم. امیدوارم استفاده لازم رو برده باشید.